تا به اینجا تمامی داده ها به صورت ایستا بود و اسکن سه‌بعدی در حال حرکت وجود نداشت. این تکنولوژی به تازگی معرفی شده است. اسکن سه‌بعدی فول بادی به همراه چندین دوربین و نور LED در یک فرایند استریو فوتوگرافی انجام می شود و داده ها را خیلی سریع به دست می آورد. این نوع اسکنر اجازه می دهد تا حرکت بدن به صورت سه‌بعدی در حرکت ضبط شود. این نوع اسکنر دارای هزینه بالایی است. جرقه اولیه تولید اسکنر سه‌بعدی بدن آنیا در سال 1395 توسط شرکت راهکارهای صنعتی سارنگ زده شد. این اسکنر در ابتدا مدل سه‌بعدی بدن، ابعاد و اندازه‌های قسمت‌های مختلف، فرم اندام‌های مختلف و درصد چربی را ارائه می‌داد. با گذشت زمان، تیم تحقیق و توسعه آنیا به مرور امکاناتی نظیر درصد عضله، درصد آب بدن، فرم اسکلتی و غیره را به این اسکنر اضافه کرد. خوشبختانه اسکنر آنیا با استقبال مجموعه‌ها، باشگاه‌ها و مراکز ورزشی و درمانی که در حوزه سلامت و تناسب اندام، علوم تغذیه، تشخیص و درمان ناهنجاری‌های اسکلتی فعالیت داشتند روبرو شد. با پیشرفت علم و فناوری، آنیا نیز با تکیه بر علم و تکنولوژی‌های روز اسکنرهای متناسب با نیاز جامعه برای کاربردهای متنوع روانه بازار خواهد نمود. روند تولید اسکنرهای سه‌بعدی بدن در آینده به این صورت خواهد بود که مطالعات تن‌سنجی با توسعه‌های اخیر و روش‌های ارزان‌تر و انعطاف‌پذیرتری برای تولید مدل‌های سه‌بعدی از بدن می‌تواند انجام پذیرد. اکنون چندین فناوری در حال معرفی است. معرفی و بهبود اسکن مبتنی بر مادون قرمز همراه با روش‌های محاسباتی که به صورت تعاملی مدل سه‌بعدی را از داده‌های تولید شده هنگام حرکت سنسور در اطراف بدن ایجاد می‌کند و اسکنرهای دستی را به اسکنرهای سه‌بعدی بدن تبدیل می‌کند. مقایسه مستقیم اندازه‌گیری‌های انجام شده توسط اسکنرهایی با استفاده از نور مادون قرمز و اسکنرهای مبتنی بر فناوری لیزر نوید بخش تغییرات مثبت در فناوری‌های جدید است. در مرحله اولیه دشوار است که بدانیم کدام اسکنر در نهایت در بازار موفق خواهد بود. اما سنسور ساختار یافته طراحی شده برای اتصال به آیپد در حال حاضر محبوب است. به طور کلی، برای اعتبارسنجی و مقایسه داده‌های فناوری‌های جدید با سیستم‌های اندازه‌گیری دستی به مطالعات بیشتری نیاز است. هنگامی که تحقیقات بیشتر سودمندی این فناوری‌ها را اثبات کند، این پتانسیل وجود دارد که مطالعات تن‌سنجی در تمامی حوزه‌های مرتبط دچار تغییرات اساسی شده و استانداردهای جدید را تعریف کند. از توجه شما متشکریم.